یه ذره. نمیخوری؟ یه لحظه صبر کن. چی شده؟ چرا اینطوری نگاه میکنی؟ به نظرت اون مریضه رو خیلی زیاد تحویل نمیگیری؟ دارم میبینم انقدر که حواست به اونه به خودت هم نیست. چرت و پرت نگو. بیچاره هیچی یادش نمیاد. هیچ خبری هم از خانواده‌اش که نیست. خب من فقط به خاطر حالشه که مراقبش هستم. آره، چه دختر مهربونی. تو این اتاق 3 مریض دیگه هم هستن که اونام بیکسن. با همشون همونطوری رفتار میکنی که با یه مریض معمولی رفتار میشه. ولی یه ذره توجهت به این چشای عمیق زیادیه. بذار کارمو بکنم. یادم اومد. چهره این دقیقا خواهشم. نمیخوام یادم بیاد. ولی موضوع همینه. نه، اینطوری نیست. قبول نکن. ولی یادت باشه این چشما همشون مثل هم هستن. همونطوری که اون ولت کرد و رفت اینم میذاره میره. برای چی اونو با این مقایسه میکنی؟ من اونو دوست داشتم ولی برای این فقط دلم میسوزه. دلسوزی هم یه نوعی از عشق زن مریم. من نمیخوام دوباره اونقدر اذیت بشی. تو کار نداشته باش. فقط دارم کاریو میکنم که برای یه آدم بیچاره و درمونده میکنن. آره، ولی با کلی عشق. بس مزخرف نگو.